بعدم بهتون آموزش بدم چجوری یه بازی که نسبتاً شبیه ارزم به شما GTA رو در موبایل دانلود کنید. بزن بریم وارد گوشی میشه و میای تو بخش مارکت و اینجا سیج میکنید. من یه لحظه بیداقت شما سیج میکنید جنایت در لس آنجلس. بعد همچین چیزایی واسه تو میاره که شما با این کار دارید. زمانی که یه بازیان هست اینم تصویرشه دیگه، این خودشه و اینم تصویرشه که خیلی بازی باحالیه. گفتم اگه GTA باز هستی این بازی هم که شبیه GTA هستش رو تو موبایل دانلود کنید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بای بای. بعدم بهتون آموزش بدم چجوری یه بازی که نسبتاً شبیه ارزم به شما GTA رو در موبایل دانلود کنید. بزن بریم وارد گوشی میشه و میای تو بخش مارکت و اینجا سیج میکنید. من یه لحظه بیداقت شما سیج میکنید جنایت در لس آنجلس. بعد همچین چیزایی واسه تو میاره که شما با این کار دارید. زمانی که یه بازیان هست اینم تصویرشه دیگه، این خودشه و اینم تصویرشه که خیلی بازی باحالیه. گفتم اگه GTA باز هستی این بازی هم که شبیه GTA هستش رو تو موبایل دانلود کنید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بای بای.